تمدنی فراموش شده با معماری پیشرفته، خطی مستقل و هنری بی‌نظیر در سنگ تراشی. تمدنی که تنها نامش در متون میان رودانی دیده شده بود. اینجا جیرفت، جنوب شرقی ایران، بزرگترین صادرکننده سنگ‌های کلوریتی به دنیای غرب و شرق باستان و مخترع کهن‌ترین خط ایرانی. درود به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به کانال ما و یک ویدیو جدید. دیروز ما از سمت بم اومدیم جیرفت، استان کرمان. الانم نزدیک جیرفت هستیم، توی تقریبا 5-6 کیلومتری جنوب جیرفت، یه اقامتگاه توی باغ زیبا. سارا هم داره یه سری ویدیو درست میکنه که حالا ببینین همشونو. آماده شد بهتون میگم کانالش که برید حتما ببینید. این پشت صحنه‌های سفرمون همش توی ویدیوهای سارا هست. من خیلی چیزا رو دیگه نشون نمیدم، سپردمش از سارا. ممنون میشم اگر کانال سارا سابسکرایب کنید، لایک کنید. جیرفت در 230 کیلومتری جنوب شهر کرمان در حاشیه رودخانه هلیل رود قرار داره. رودخانه‌ای که در دوره باستان دلیلی برای به وجود آمدن تمدنی بزرگ و پیشرفته در 5000 سال پیش بوده. اولین جایی که اومدیم ببینیم شهر قدیم جیرفت هست که توی قسمت جنوبی شهر جدید قرار گرفته، اون سمت رودخانه هلیل رود. شهر قدیم جیرفت با بیش از 1200 هکتار مهمترین و اصلی‌ترین مرکز شهری حوزه فرهنگی هلیل رود به شمار می رفته. در تمام متون تاریخی و جغرافیایی از صدر اسلام تا دوره قراختاییان کرمان همواره از شهر جیرفت نام برده شده. جیرفت در سده‌های 9 و 10 میلادی در حدود 4 کیلومتر مربع وسعت داشته و از شهر استخر در استان فارس بزرگتر بوده. این شهر دژی با 4 دروازه با نام‌های شاپور، سیرجان، بم و مصلا داشته. در سده 11 و 12 میلادی و در طول دوره سلجوقیان کرمان که از دوره‌های رونق حوزه فرهنگی هلیل رود و کرمان به حساب میاد، جیرفت پایتخت زمستانی این دودمان بوده. با فروپاشی سلجوقیان کرمان در اواخر سده 12 میلادی روند متروک شدن شهر آغاز میشه. ظاهراً علت اصلی این اتفاق هجوم قوم صحرانشین قز بود که به تعبیر ناصرالدین منشی کرمانی جیرفت را خشت بر خشت نگذاشتند. ناصرالدین منشی نویسنده و منشی دربار قراختاییان کرمان بوده. اینجا رو خانم دکتر چوبک سرپرست کاوش‌هاش بوده و چندین فصل کاوش کرده. اینجا یک تکه از بازارچه‌ای به نظر میاد به دست اومده که راهرو مرکزی هست، دکان‌ها اطراف هستند، جلوتر یه حمام، آثاری از حمام پیدا کردن که حدس میزنن حمام بوده. این شهر 6 بار در سالهای 566 تا 577 غارت شد و در واقع حمله قزها تیر خلاصی بود بر پیکره این شهر. پس از این تاریخ رفته رفته اهمیت خود را به عنوان یک مرکز شهری مهم از دست داد و تنها به عنوان یک منطقه جغرافیایی مطرح بود. باستانی پاریزی نوشته: پس از هجوم قزها بود که مسیر قافله ها و کاروان ها دیگر از جیرفت قطع شد و قافله داران از بنادر دیگر استفاده می کردند. جیرفت به عنوان مرکزی در محل تلاقی دو راه مهم قرار داشت. راهی که از خلیج پارس و بندر هرمز یا میناب امروزی به سمت مرکز ایران می رفته و راهی که از هندوستان از طریق جالق به جیرفت می رسیده.
احمد علی خان وزیری در میانه‌های دوره قاجار جیرفت را بلوکی با خانه‌هایی از کپر و کتوک و جمعیتی بالغ بر 8000 تن یاد کرده و گفته در زمان او در بلوک جیرفت جایی که بتوان آن را شهر نامید وجود نداشته است. هم یه تعدادی از خورده کوزه ها توی محوطه داشتیم میگشتیم، حالا سارا و آقای سالاری پیدا کردن. ببینید انواع طرح، رنگ، همه چیز بوده داخلش که متاسفانه فقط همین خورده ها ازشون باقی مونده. بعد از شهر دقیانوس یا جیرفت قدیم اومدیم تپه کنار صندل، تپه‌ای که قدمتش به حدود 5000 سال پیش برمیگرده. سال 1379 خورشیدی بود که یک سیل بسیار بزرگ توی هلیل رود اتفاق میفته. همین قسمت پایین این تپه تقریبا میشه شرق این تپه و یک گورستان بزرگ از دل خاک میاد بیرون و متاسفانه اینجا هم مثل غار کلماکرم خیلی از اشیا توسط مردم منطقه غارت میشه. یک سال پس از این غارت‌ها، کاوش‌های علمی و باستانشناسی در محوطه باستانی کنار صندل توسط دکتر یوسف مجیدزاده آغاز میشه و تا سال 1386 ادامه پیدا میکنه. بر اساس این کشفیات در 2 دهه گذشته سبب میشه تا تمدن گمشده‌ای در تاریخ مورد توجه قرار بگیره. در متون سومری از سرزمین‌های نام برده شده که موقعیت جغرافیایی برخی از اونها هنوز مشخص نیست. یکی از باشکوه‌ترین این سرزمین‌ها جایی به نام مرحشی هست که نخستین بار پیوتر استینکلر استاد دانشگاه هاروارد در حدود 1982 میلادی محل اون رو در منطقه کرمان میدونست. امروزه بیشتر پژوهشگران معتقدند سرزمین جیرفت مرکز اصلی سرزمین باستانی مرحشی در هزاره سوم پیش از میلاد هست. بر اساس متون سومری مرحشی یک قدرت و سرزمین سیاسی، اقتصادی و تجاری در شرق ایران بوده که کنترل جنوب شرق ایران رو بر عهده داشته. قلمرو و گستره جغرافیایی مرحشی حد فاصل سرزمین انشان در غرب و سرزمین ملوها در شرق بوده. اگر من بخوام دلایل به وجود اومدن تمدن رو در اینجا خدمت شما توضیح بدم، چند تا علت بیارم که چرا اینجا تمدن به وجود اومده، جای دیگه به وجود نیومده. یکی همین خاک حاصلخیز هست که شما اطراف دارین میبینید، حجم کشاورزی ها رو که جیرفت حدوداً 5% از کمتر از 5% از محصولات کشاورزی ایران رو تأمین میکنه. بخصوص در فصل زمستان که عرضم خدمت شما خیلی از جاهای ایران زیر برف هست، اینجا کشاورزی جریان داره و محصولات به سراسر کشور میرسن. پس یه خاک حاصلخیز ما داریم. رودخانه هلیل رود رو داریم که از کوههای بافت و بردسیر تقریبا شمال غرب استان سرچشمه میگیره و به طول 400 کیلومتر جریان داره و به جازموریان میریزه در مرز سیستان و بلوچستان. محوطه باستانی کنار صندل جیرفت مجموعه‌ای متشکل از تپه کنار صندل جنوبی، گورستان و محوطه استقراری مهدودآباد و تپه کنار صندل شمالی است که در 28 کیلومتری جنوب شهر جیرفت قرار گرفته. این شهر باستانی در 5000 سال پیش وسعتی در حدود 200 هکتار داشته و شامل بخش‌های مختلفی نظیر ارگ حاکم نشین، بخش‌های مسکونی، بخش صنعتی و گورستان بوده. بنا به گفته دکتر مجیدزاده اینجا یه مرکز حکومتی احتمالاً بوده، یه قلعه حکومتی بوده که ما الان روش وایستادیم و یه دیواره‌ای این مرکز یا قلعه حکومتی رو، ارگ حکومتی رو از بقیه جاهای شهر جدا می‌کرده و اشیایی که در موزه جیرفت و موزه ایران باستان، موزه کرمان نگهداری میشه، بیشتر تو موزه جیرفت تعدادشون طبیعتاً بیشتر هست، از قبرستان‌های این شهر به دست اومده. بنابر همون سنتی که میدونیم همراه مرده یه سری اشیای دفن می‌شدن
به این امید که در زندگی بعدی ازشون استفاده کنه یا هدایایی که برای خدایان می‌بردن. به این خاطر گورستان ها غنی بودند. 2 تا گورستان نزدیک اینجا بوده، گورستان مهدوت‌آباد و ریگ انبار. هنوز بعد از حدود 5000 سال پیش ما 25 متر از این بنای حکومتی رو داریم. این بنا بیشتر از خشت‌های خامه که 40 سانت در 40 سانت عرضم خدمت شما ابعاد داشتن و ضخامتشون 10 سانت بوده، از اینا ساخته شده. یکی از مهمترین دستاوردهای علمی پژوهشی در تمدن جیرفت کشف تعدادی لوح گلیه پخته شده که روی آنها 2 سیستم متفاوت نگارشی حک شده. یکی نگارش هندسی که تا به امروز در جایی دیده نشده و دیگری خط ایلامی که در سده آخر هزاره سوم پیش از میلاد استفاده می شده. دکتر مجیدزاده معتقد است که پیشینه استفاده از خط جیرفت چند صد سال پیش از زمانی است که این خط توسط ایلامی ها استفاده می شده. خط کشف شده در جیرفت به عنوان کهن‌ترین خط ایرانی شناخته شده. این تمدن در امنیت بوده که تونسته به هر حال یه همچین سازه‌ای رو ایجاد کنه. تا امنیت نباشه، تداوم نداشته باشه زندگی و حکومت، قطعا یه همچین سازه‌ای نمیتونه ایجاد کنه. پس یکی این که صاحب امنیت بوده، 2 سلاح جنگی در اشیایی که به دست اومده پیدا نکردن، نشون میده که در صلح زندگی میکردن. خیلی اثر مهر پیدا کردن، یعنی همون مهرهایی که جنبه تجاری داشته، کالاهایی که با مهرموم میشدن، آثار اون مهرهای تجاری متفاوت پیدا کردن که تجارت و داد و ستد با اطراف خودش خیلی زیاد بوده که این همه مهر متنوع اینجا پیدا کردن. مجسمه تقریبا حالت خاصی که حالا شاید حالت مذهبی یا احترام بوده، یه همچی حالتی واسطاده، یه دامنی داشته که با تزیینات مثلثی قرمز و سیاه تزیینات داشته. این تصویری که می‌بینید طبق گفته‌های دکتر مجیدزاده سازه‌ای مربع شکل با 2 سکوی روی هم بوده. بنایی شبیه به زیگورات‌ها در شوش و میان رودان، اما با ابعادی بسیار بزرگتر. سکوی بالایی 250 متر و سکوی زیری 400 متر طول داره و از زمین‌های اطراف 17 متر بلندتره. ابعاد این بنا که هنوز کاربری اون دقیق مشخص نشده و تحقیقاتی درش انجام نگرفته، 1.7 برابر بزرگتر از هرم گیزا در مصر هست. آثار و اشیایی که از تپه‌های باستانی کنار صندل اون اطراف، حالا اون چیزایی که توی گورهای باستانی به دست اومده، توی موزه جیرفت نگهداری میشه. تمدن جیرفت یا تمدن هلیل رود رو با اشیاء از جنس سنگ صابونی میشناسن. سنگ صابونی معادنش در منطقه وجود داره، شمال غربی جیرفت سنگ خوشتراشی هست. حالا این سنگ بیشتر ظروفی تراشیدن که شکل کاسه بوده یا ظروف مخروطی شکل بوده و نقش هایی که روی این ظروف کنده شده اطلاعاتی در مورد زندگی 5000 سال پیش مردم میده. با توجه به حجم زیاد اشیاء کلوریتی یافت شده و معادن موجود، میتوان گفت که مرکز تولید ظروف کلوریتی دنیای باستان حوزه فرهنگی هلیل رود بوده و این ظروف از این محل به دیگر تمدن‌های همزمان از هندوستان تا شرق دریای مدیترانه صادر می شده. پژوهشگران معتقدند که منظور از سنگ دوشیا که در متون میان رودانی به مرحشی نسبت داده شده همان سنگ کلوریت است.
تصاویر ظروف سنگی تمدن جیرفت انواع خاصی از جانوران، موجودات هیولایی و افسانه‌ای، انسان و چندی از گیاهان مانند نخل خرما و نمای باروی دور شهرهاست. در ظروف جیرفت تقریباً تمامی چشم‌ها سنگ نشانی شده. چشم‌ها در جانوران وحشی و گوشتخوار مانند عقاب، مار، پلنگ و شیر گرد هست، اما در جانوران اهلی و گیاهخوار مانند بز کوهی و گاو و همچنین انسان بیضی، سنگی که در چشم‌ها کار شده از جنس سنگ مرمر یا آهکی سفید یا فیروزه است. در پیکره‌های جیرفت همانند پیکره‌های سومری بالاتنه همه مردان برهنه و دامن به کمک شال بزرگی به کمر بسته شده، با این تفاوت که در اینجا آنها گردنبندی با آویز بزرگی از فیروزه به اشکال هندسی گرد یا بیضی به گردن دارند. روی این ظرف دو موجود انسانی می‌بینیم که هر کدوم با هر دست پلنگی رو از دم گرفته و بلند کرده. یکی دامنی بلند داره و دیگری ترکیبی از بالاتنه انسان و پایین‌تنه یک گاو نر. در ظروف دیگه ترکیب انسان و شیر رو هم میتونیم ببینیم. این موجودات انسانی یا هیولایی انواع گوناگون جانوران وحشی مانند پلنگ‌ها، مارها و عقرب‌ها رو در کنترل دارند. در تعدادی از ظروف جیرفت 8 نمای معماری رو می‌بینیم. احتمال داره این نقش‌ها نماهای شهرهای باستانی در این منطقه بوده که به زیبایی و با جزئیات بر روی سنگ تراشیده شده. تو زندگی امروزمون تخت نرد رو میشناسیم، یه بازی که همه بازی میکنن. حالا بخوایم بگیم قدمت تخت نرد یا این ایده این بازی از کجا اومده، باید در دنیای باستان ایران جستجوش کنیم. اینجا صفحه‌ای از بازی ما داریم که حالا اینجا گاهن شکل میز هستند که نمونه‌های اشرافی از بازی هستند که احتمالاً تخت نرد یا شطرنج احتمالاً از این بازی نشأت گرفته. بازی که مهره‌هایی داشته، تاس داشته که از بازی‌های فکری محسوب میشه. یه سری اشیاء رمزآلود در جیرفت هست که بهشون میگن اشیاء کیفی شکل یا قفلی شکل. دقیقاً نمیدونن چه کاربری داشتن، ولی نکته‌ای که هست اینه که هنرمند دنیای باستان وقت زیادی روی اینا صرف کرده، روی نقوشی که روی اینها اومده صرف کرده که نباید تصور کنیم که یک کاربری عادی داشته. احتمال داره که تابلوهایی بودن توی معابد آویزون می شدن یا شخص خاصی اینها رو در دست می گرفته، نشانه خاصی بودن. نمونه‌های مشابه به این کیف دستی باستانی در نقش برجسته‌های میان رودان، آمریکای مرکزی، گوبکلی تپه در ترکیه، آسیا، آفریقا و شمال اروپا وجود داره. نمادی که هنوز باستانشناسان دلیل استفاده و کاربرد دقیق این شی رو در دوران باستان پیدا نکردند. ادعی بر این باورند که این کیف نماد اتحاد آسمان و زمین هست. برخی دیگه این کیف رو نماد انتقال دانش مقدس یا ابزاری برای انتقال انرژی میدونن، چون در بسیاری از نقش برجسته ها این کیف در دست خدایان یا موجودات فرازمینی دیده میشه. عده‌ای دیگه این کیف رو ابزاری از تمدن‌های پیشرفته باستانی میدونن که توانایی انتقال انرژی و اطلاعات رو داره. حالا به نظر شما این یک وسیله ساده بوده و یا رمز و رازی در پشت این کیف دستی باستانی نهفته است؟ کیفیت کار و درجه مهارت و استادی به کار رفته در ساخت و پرداخت ظروف جیرفت نشون میده که آغاز مکتب صنعت سنگ
در جنوب شرق ایران و به ویژه جیرفت باید به چندین سده پیش از این تمدن برگرده. صنعتی که در 5000 سال پیش به اوج شکوفایی خودش رسیده. امروز داریم میریم روستای اسفندقه، 40 کیلومتری غرب جیرفت، تا قالی گل سرخ که از صنایع دستی این منطقه است رو از نزدیک ببینیم. رسیدیم ما اسفندقه، با آقای سالاری اومدیم بریم یکی از صنایع دستی این منطقه رو که قالی بافیه ببینیم. قالی بافی گل سرخ بهش میگن. بریم حالا ببینیم چی داریم اینجا. قالی مثلا قالی گل سرخ اسفندقه یا زمینه سرمه یا زمینه سفید، رنگ بر رنگ هسته. مثلا یکی می‌بینیم رنگامیزی میبافه، یکی می‌بینی زمینش سبز تونه. این سبز تون مثلا اینا نمونهشون این طرف مطبخ خان ابو سیدی اینا تاخش کردن تو مردم گل سرخ اسفندقه. یکی زمینه سرمه میخواد، یکی زمینه سفید میخواد، جیغه زمق همه جوری هست. ولی این گل سرخ ما هم تو مثلا میبافیم. ولی یک پاره ها نمیکنن، مثلا تو کلا میزنن میرن دستگاه، ولی ما نه، ما خودمون میچینیم خودمون اینطور نه اینطور میچینیم اینطوری میکنیم، پوجش در میاریم یا پوجش قشنگ در بیاری تو هم دیگه صاف بشه، رفتمانه نداشته باشه، مثلا صاف باشه. وقتی حاشیه میرزی این مثلا یه مطابق باشه، نه سرکش داشته باشه نه ورم بیا، مثلا یه مطابق باشه تا مثلا درست مثلا چهار کنجش درست باشه. این قالی اینطوری ما بافیم. چقدر طول میکشه الان این قالی؟ طول بده. مثلا این قالی الان 3 تا قالی باف میخواد، 3 تا بود. مثلا بخوای شب روز ببافی سر 3 ماه 4 ماه میکشه، ولی ما نه، ما مثلا 2 نفر یا نفر بیاری این قالی حالا 6 7 ماه داره، یه سال میشه، چون مثلا دوره، مثلا کارباف خیلی نیست اینطوری. نه صاحبشو میخره. خب صاحبش میخره میاره میده به ما، هزینه میده ما میبافیم. نه نقش ما خودمون. من حالا نگاه کن نقش ابسی باف نه خودم حفظ میبافم. من تو زنم خودم در نمونه ندارم. یعنی کلا همینه یا این گل سرخه؟ کلا گل سرخ همین شکلیه؟ همین شکل ها، همین شکل. ولی مثلا ولی نگاه کن ریسش فرق میکنه، الان بافترش همینه، همین بافت. رنگامیزیش فرق. مثلا رنگامیزی مثلا فرق میکنه، حالا یه وقتی مثلا اون زمینه سفیده، مثلا اینجاش رنگامیزی خوشگل‌تر میبافن، ولی این نه، این صاحبش هم جور خواسته، مثلا این جوره، ولی اینم قشنگه ها. این اصلا برقی بکشی روش یا چیکار خیلی قشنگ. الان میفهمه بس ظریف و توپوش باریکه و مثلا ریسش ظریفه. الان 14 تا بوته برده، مثلا قالی‌ها قدیم 100 متر 2 درصد 10 تا بوته 8 تا بوته میارن اینطوری. اینا ظریفه. اینم یه نمونه قالی گل سرخ که اصلش این شکلیه دیگه، سفیده. ماشاءالله بسیار زیبا. توی مسیر برگشت از اسفندقه، اهالی روستای فردوس در حال یک بازی تاریخی بودند. نام بازی قلعه قوس هست که تقریباً میشه گفت شبیه به منچ، اما با قوانین خاص خودش. توی موزه جیرفت صفحه بازی که از تمدن جیرفت کشف شده بود رو دیدیم. شاید بشه گفت این بازی یادگاری از همون بازی باستانی باشه که در گذر زمان به این شکل تغییر پیدا کرده. تقریبا حالت منچ یکم. این ثبت جهانی به نام اسفندقه شده. ناکو دو فقط هم یادت به اونا نمیتونه دست بزنن. ناکو اصل کاری بازی اینه، نگاه 3 تاشون مشکل اینا رنگش پاک شده. الان چند میشه؟ این تاب بهش میگن تاب. اصل کاری بازی تاب. چند تا میتونین برینی؟ این نگاه کن اینجا نگاه کن، الان مثلا چی اومد اینجا، مثلا نگاه کن این یکی اومد، این میشه تاب. مثلا احتمال داره مثلا اگر این بیا داخل یک قلعه بره اینجا باشه، باز به تاب اینجا میشه بکشی. نگاه اینا به تاب اینجا میشه بکشی، در صورتی اینجا اینا همه به ساحلوار کرده باشه. بیا داخل قلعه بدی. نگاه کن الان نگاه من اومدم جایزه دارم. نگاه کن
این به تاب حالا ادوار مینازه حالا هرچی اومدم دو ده سوختن این به 2 میناده در مقابل باید بنازه نگاه اون الان اومد ولی از وعده باید بیاد تاب نگاه این به تابش. خب آخرین قسمت ویدیو مربوط به شهر جیرفت و اومدیم خدمت آقای عسگرپور که توضیح در مورد زبان جیرفتی و حالا تاریخچه این زبان بهمون بدن. بسم الله الرحمن الرحیم. سرزمین جیرفت که به واسطه جاری شدن رودخانه هلیل از هزاران سال پیش یک سرزمین با اقلیم‌های متفاوت در حاشیه این رودخانه 400 کیلومتری که از بلندی‌های رابر سرچشمه میگیره و تا جاز موریان ادامه داره، این سرزمین جیرفت کهن بوده در گذشته و امروز به واسطه توسعه‌ای که پیدا کرده به 8 شهرستان مجزا و مستقل تقسیم شده. در شهر جیرفت شما می‌بینید که از زبان مادر این زبان گویش جیرفتی هست که میاد جملاتی را استفاده میکنه که شباهتاً شما در کتیبه بیستون تقریبا میتونی 17-18 کلمه را استفاده کنید. وقتی میگه کمبوجیه پس کورش، امروز هنوز کلمه پس یعنی پسر ازش استفاده میشه، دهت یا دهتر ازش استفاده میشه. اکنوم یعنی انجام میدم که اوجا داریوش میگه اکنندومیا یعنی انجام دادم. اینا بازمانده یکی از گذشته مونده و این زبان گویش توی منطقه هست و مردم این منطقه هم داره لهجه متفاوتی هستند. یعنی اگر زبان را شما جیرفتی و گویش را جیرفتی حساب کنید دارای لهجه های متفاوتی هست، مثل لهجه اسفندقی، لهجه میونچیلی، لهجه بلوک در خود شهرستان انبرآباد، جبال بارز، ساردویی و که خود زبان مادر به گویش زبان مادر معروف رودباری که لهجه قله‌گنجی هست، رودباری هست، منوجانی هست، بشگردی هست، حتی رودان زیر مجموعه این زبان و گویش این منطقه ما هست. شما نگاه کن مثلا کلماتی را که در این زبان استفاده می کنند با زبان فارسی فرق میکنه. مثلا من همونجوری که به دوستان گفتیم مثلا میگن اینجا، فارسی معیار میگه اینجا، اما در زبان و گویش مردمی منطقه میگن اتی. اتی که باز گرفته از همه اتیه‌ای که در اوستا ازش استفاده میشه. خیلی کلمات مشترک ما با اوستا توی حوزه داریم. ما خواهشی دارم از مادران عزیز که به گوشگون خودتون این زبان و این گویش یاد بدهید، چون به عنوان یک میراث ما هر نسل امانت داریم، باید از گذشته بگیریم و با آینده. یه روزی فکر منکه که مثلا به علت این که همونطوری که بزرگان زبان شناسی و فرهنگ گون اگر زبان و فرهنگ یک منطقه بومی یک منطقه رو به فراموشی برو، فرهنگ بیگانه وارد مجموعه ما بود. تو حوزه لرستان چرا همه اون بازمانده از ایران باستانه. لرو نگون ما گویم اخورم، لرو نگون ای خورم، تفاوت مهمی. ابرم اون نگون ای برم، از زنم ای زنم، یعنی ما فتح گیرین اون کسره گیرین. کلمات متفاوتی که امروز توی زبان گویش این مردم منطقه ما هسته بازمانده باستان. مثلا اور که همچی آب هوای اگون هوا اوریه یعنی بارانیه، فارسی اگون بارانی، اگون اور حتی در اوستام اوره گفته بود. یا مثلا آتی یعنی اونجا. این کلماتی که بازمانده این. از سوچی یا سوچک یا چنپات من نشستن اگو سوچک نشته یا گوشه. یا شین هم پیراهن فارسی اگون ما گون شین که در اوستام شینه معروفه. یا شتار تو اوستا گون شتار ما گون شتالی دا یعنی ریختش پهنش کرد. یا مثلا کشه ولی ما گوییم کش روخونه، کش جاده، کش یونجون، کش مغون و یعنی کنارش در اطرافش. خواه نگهار یعنی خواه یا گوهار، خواهر که در باستان معروفه. ممنونم که تا آخر ویدیو همراهمون بودید. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. منتظر ویدیو بعد از سواحل زیبای بلوچستان یا مکران باشید. ارادتمند همگی، بدرود.